فصل زمستون برچون نظر به دیگر موسم مثال سرکور هستند. در توسط شبکه‌های برق نوعی واسه در 69 دهه 359 عدد ترانسفورماتور به قید گرفته شده از جانب این مؤسسه زیر نظارت دائمی قرار دارند. به سردی هوا نگاه نکرده فعالیت همه آنها منتظم به راه مانده شده است. همه روزه گروه‌های کاری برای کارهای تعمیر جاری و نظارتی فرستانیده میشوند. در این روز 8 گروه کاری عبارت از 32 نفر طبق فرمایش به کارهای تعمیری سفربر گردیدند. برچون کوشش دارند که ترانسفورماتورها را در حالت خوبی کاری نگاه داشته صفت خدمت رسانی را به اهالی در سطح خوب نگاه دارند. رهبریت شبکه‌های برق نوعی گفتند که بعد مراجعه‌نامه حکومت کشور عاید استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق با جلب نمایندگان مقامات‌های حفظ حقوق گروه‌های کاری تأسیس داده شده با ساکنان صاحبان دکان‌های نامپذیر و قنادی کارهای فهماندهی گذرانیدند. نتیجه نشان داد که مردم حس کردند که قوای برق لازم است به مردم و صرفه و سرشتکارانه استفاده برده است و برآوردن حسابکنک‌های برقی از داخل خانه و به بیرون و نشان داد که صرفه و سرشتکارانه قوای برق نسبت سال پیشینه کمی هم باشد کمتر شده. پرداخت حق استفاده برای برق چقدر شد؟ پرداخت حق استفاده بردن برق نسبت سال پیشینه خوبتر و بیشتر شده. زیرسگاه نوعی واسه یکی از کلانترین زیرسگاه برقی در منطقه کلوب به حساب رفته. از همینجا نوعی‌های واسه تیمور ملک و بلجان با قوای برق تامین کرده میشوند. با دستگیری حکومت مملکت لایحه کارهای از نوسازی شبکه‌های برق نوعی واسه امسال شروع گردید. زیرسگاه واسه از نوسازی کرده میشود. در این قطعات تجهیزات‌های زمانوی استحصال ایتالیا و آلمان تجهیزات‌های پیشینه را عوض می‌نمایند. از نوسازی زیرسگاه واسه استفاده ثمرناک و صرفه‌کارانه نیروی برق را نگاه داشته تلفات نیروی برق را کاهش می‌دهد. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهورов از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.